چرا تو یوتیوب هنوز لینکمون نیومده؟ اوکی بچه ها، دوستانی که تو استریم هستید تو چت بیایید بالا ببینم استریم اوکی همه چی. ماچ به کلتون بره. خیلی خوش اومدید به استریم خودتون. اگه توی چت هستید تو چت اگه تو استریم هستید تو استریم بیایید بالا ببینیم همه چی اوکی یا نه آقا. تبلیغات داشت بمونیش. گایز چه خبر؟ کی تو استریم؟ بچه که تو استریم هستید بیایید بالا بچه ها تو چت ببینم استریم همه چی اوکیه بچه ها. صدا، تصویر، لگ، دیلی، آیا همه چی اوکی هست؟ بیایید بالا ببینم چه خبره بچه ها. سلام ایم سونیک گیمر، چطوری داداش؟ خوبی؟ استریم اوکیه ایم سونیک گیمر؟ من خودم تصویر خودمو ندارم. ریلود بکنم ببینم همه چی اوکیه. امیدوارم تو استریم همه چی اوکی باشه. امیدوارم، فقط امیدوارم. به نظر یه سری داره نه گلیه. چرا همه چیز اوکیه؟ چرا تصویر واسه خودم نمیاد؟ جلل ملل. برو بیا آقا. اگه همه چی اوکیه که اوکیه ولی تصویر واسه خودم نمیاد بچه. تصویر اوکیه؟ آها تازه تصویر واسه من اومد. تازه تصویر واسه من اومد. تازه تصویر واسه من اومد. خیلی خوش اومدید به استریم خودتون. سلام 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 سلام. برو بیا آترینیک، برو داداشم. ماچ به کلت. همینه دیگه داشت. توی استریم یا باید یک تاممیل تیتر خیلی عجیب غریب بزنیم یا باید یه موضوع خاصی داشته باشیم یا باید گیو اوی کنیم که بچه ها بیان. حالا تا عادی که کسی نمیاد به استریم ما سر بزنه. حالا بیتریت انگار ضعیفه یا مشکل داره احساس میکنم. این که اوکی. من برم افسرده بشم. برو داداش. برو بیا کاراتو انجام بده بیا. گایز چه خبر؟ خیلی خوش اومدید به استریم خودتون. ماچ به کله شما دو سه نفری که تو لایو استریم هستید. سلام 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 سلام. خیلی خوش اومدید. راجی امشب یکی دو ساعتی لایو داریم. یه سری ویدیوهای باحال اومده میریم میبینیم با هم. بعد لایومون یک ویدیو خیلی باحال هم درست کردم امشب. یعنی یه ویدیو کاملا متفاوت درست کردم که امشب ساعت 10 و نیم منتشر میشه. و قبل از اینکه ویدیو منتشر شه تو لایویم، بعدش میریم واسه ویدیو. چه خبر؟ سلام امیر، سلام رلم، سلام کاظم. آقا هاردکور برو عشق کنیم. ببینم چجوری میشه. یکی دو تا ویدیو هست اونا رو ببینیم. بعدش وقت کردیم میریم والا هاردکور هم بازی میکنیم. خودم خیلی وقت هاردکور بازی نکردم. حال میده واقعا. من یه 2-3 دقیقه صبر میکنم و کسی دوست داره بیاد. بعدش استارت میزنیم قدرتی سرعتی. ماچ به کلتون بچه‌ها. خیلی خوش اومدید به استریم خودتون. صفا آوردید. یه لطفی در حق بنده حقیر بکنید که این لایو استریم ما رو لایک کنید. ماچ به کلتون. بچه‌ای که تو یوتیوب هستن لایک کنن. دوستانی که تو توییچ هستید که اصلا لایک نداره توییچ. داش من همون محمد امین دانشمندی ام. رلم خیلی خوش اومدی محمد امین داداش. خیلی خوش اومدی به استریم خودت. داش هاردکور بازی نکردی؟ هیچکی آنلاین نیست. لیدر رفت بقیه هم رفتن. چرا بچه‌ای که زیاد بودن؟ خب بچه‌ها رفتن. من دلیل اینکه هاردکور بازی نکردم به خاطر این بود که بچه‌ها بازی نمی‌کردن. بچه‌ها رفتن. مخاطبا رفتن. اگه مخاطبا میموندن و حمایت می‌کردن هاردکور من وای میستادم. دلیل اینکه هاردکور زیاد پلی نمیدیم یا استریم نمیذاریم یا ویدیو نمیذاریم چون مخاطبا دیگه هاردکور رو دوست ندارن.
یه عده محدودی هستن که خیلی هاردکور پلیرن به قول گفتنی و میرن هاردکور بازی میکنن. بقیه دیگه خیلی نه دایی هاردکور بازی نمیکنن. آجی چند تا ویدیو خفن دیدم این چند وقته اومده، ویدیوهای باحالیه، میریم با هم میبینیم. من خودم هنوز ندیدم چند تاشو ولی مطمئنم ویدیو خوبیه، چون که کانتنت کریتور خوبی منتشرش کرده. داشت با یونیت میتونی خیلی راحت بیای بالا تا لول 60. میگم که داداش واسه من مهم اینه که مخاطب باشه. لازم عزیز دل من باید بچه‌ها بیان ببینم، واسه من این مهمه. واسه گیووی پریشب من صبح تا بعد از ظهر بیرون بودم، واسه همین ساعت 7 خوابیدم، ولی الان گوشیم روی ساعت 10 تنظیم کردم، ولی متاسفانه برادرم قبل ساعت 10 آلارم رو غیر فعال کرد. الان از شانس ما جمعه بیا باز دوباره گیووی داریم. درود، خیلی خوش اومدین محمد پیشرو. یه سال چجوری یه اکانت مطمئن برای فارم بخریم؟ یعنی چجوری یه اکانت مطمئن؟ اکانت دست دومو من اصلا هیچ اطلاعاتش ندارم. باید خیلی طرف آشنا باشه که اکانت دست دوم ازش بخری، چون خیلی راحت میتونه بدون که بهت بگه اکانتو بک بزنه، اکانتو بهت بفروشه. تو خیلی خوشحال میری تو اکانت، ایمیل و همه چی هم بهت میده، بعد میگه اکانتو بک زد. خیلی راحت میتونن اکانتو بک بزنن. ایمیل اصلی رو بهت نمیدن، تو هم هیچ راهی نیست که بدونی با ایمیل اصلی اکانتو بهت داده یا نه. خیلی راحت با ایمیل اصلی اکانتو بک میزنه. سلام خیلی خوش اومدی سجاد. خوش اومدید بچه‌ها. 14 15 نفر تو لایوید، همین 14 15 نفر بسه. بریم آقا. ماچ به کله شما دوستان گرامی. دوستتون دارم. همین 4 نفری که تو لایو هستید لطفی بکنید. اوه چه تبلیغ. چقدر صدا تبلیغات زیاد بود. لطفی بکنید لایو رو لایک کنید بچه‌ها. لایک کارو بکنید. 10 تا 14 نفرید دیگه. 10 تا لایک رو میتونید بکنید. سلام خیلی خوش اومدید به لایو استریم خودتون. Wait a minute. آجی این به نظر من بهترین کانتنت کریتور رسا فلیشکین کلاسیک بچه‌ها. چندین بار ازش ویدیو دیدیم و بهتون معرفی کردیم. ویدیویی که 1 ساعت پیش منتشر کرده. Get into the best GDKP runs in Rasa Flish King 4 Phase 4. بهترین ران های GDKP رو تو لیچ کینگ فیز 4 بزنید و گلد زیادی به دست بیارید. بریم ببینیم چی میگه. ماچ به کلت سجاد جو، من دوست دارم. Imagine tripling your gold in a few hours. It sound impossible? Think again. Hey legend. اوکی خیلی سریع داره میره جلو. یه بار دیگه. Imagine tripling your gold in a few hours. اوکی خیلی حاجی ادیتای خفنی هم میزنه. میگه تصور کنید که گلدتون رو توی چند ساعت بتونید 3 برابر کنید. بعد تو همون تایم گلدی که پشت سر هیروش هست 3 برابر میشه. It sound impossible? به نظر غیر ممکن میاد. Think again. یه بار دیگه فکر کنید بهش. Hey legends, do you ever gaze enviously Think again. Hey legends. Hey, do you ever gaze at someone riding invincible or wielding Shadowmord and think, how the heck did they afford that? اوکی میگه تا حالا شده کسی رو ببینید که مثلا شادومورن داره یا اینویزیبل داره، به خودتون بگید چطور تونسته اینا رو بگیره؟ Or perhaps you're preparing to finally down the Lich King in your weekly heroic and you find yourself a little bit short on the gold front. اوکی Today I'm not just unveiling any secrets. توایلایت بالای 15 نفره، تو لیاقتت بالای 15 نفره. ماچ به کلت داداش، دوستت دارم. I'm sharing the ones most gold guides don't talk about. اوکی میگه میخوایم در مورد چیزی صحبت کنیم که بیشتر گلد گایدها و گلد فارما توش در موردش صحبت نمیکنه. This isn't the same old grind. It's the untapped wealth of Northrend. And میگه راههای قدیمی گلد فارم نیست بلکه روش‌های جدیدیه. Once you're in the know, the gold just flows. میگه به محض اینکه بدونید بعد چیکار کنید گلد پارو میکنید از این روش. GDKP. سلام چطوری احمد جون، خوش اومدی. These gamma dungeons. GDKPs fucking GDKPs که من در موردش چند وقتی پیش با داداشمون میلکی وی یه ویدیو گذاشته بودم. واقعا GDKP بچه پول خیلی زیادی داره واسه هاردکور پلیرها. پلیرهای حرفه‌ای GDKP fucking گلد بارو میکنه. Battered hilt farming.
این فارمایی که داره میگه باتر تیلت فارم بیویی که در مورد اونم ویدیو گذاشته بودم Got براتون. all the insider tips. But here's the catch. Time is of the essence. The quicker you jump in, the میگه مهمترین مسئله که هست زمانه، بتونید در کمترین زمان گل بیشتری در بیارید. bigger your gold stack will grow. امیدوارم طرفداش تو کاتا هم به کار بیاد. چیشو میگی؟ طرفداراش چیه؟ Imagine being the envy of your guild, not just for your gear, but for the hefty gold pouch everybody wishes they had. Now for a special challenge. If this video hits 500 likes, which I know you legends can do, I won't میگه اگه این ویدیو 500 تا لایک بگیره just drop another guide. I'll host an exclusive in-game event, a میگه اگه 500 تا لایک بگیره دیگه به جای اینکه ویدیو بعدیم یه گاید باشه مثل این ویدیو، یک ایونت برگزار میکنم. chance for you to join me on a gold making run and see the magic in action. So hit that like button and let's make some gold together. اوکی، میگه ویدیو رو لایک کنید بیاید. آقا اینقدر داره زحمت میکشه که ما ویدیو رو لایک کنیم، بذار ویدیو رو لایک کنیم. نه خداییش حقشه. 29مین لایک رو داشت زد براش. منظورش ترفنده. خب ترفنداش داداش آپدیت میشه دیگه، کانال آپدیت میشه، هر وقت کاتا بیاد دوباره ویدیو کاتا هم میذاره. Before we can make some huge profit for ourselves, we do need to understand the loot systems around raiding. قبل از اینکه بریم سراغ داستان اصلی باید بدونیم که سیستم لوت توی رید چجوریه. Back in the old days, we had the DKP system or the Dragon ما قبلا سیستم DKP داشتیم، Kill Point system, which was دراگون کیل پوینت سیستم، که در مورد این دراگون کیل پوینت سیستم تو ویدیویی که با میلکی وی گذاشته بودم توضیح دادیم بچه‌ها. a loot system that came about in EverQuest. Players had to deal with very scarce loot being available for a large number of players. The solution was to reward anybody involved in the kill with points. اوکی، یکی واسه یه بازی دیگه ای بوده اصلا این داستان DKP که پوینت جمع می‌کردید وقتی ریت می‌زدید و با اون پوینتایی که جمع کردید بیت می‌زدید واسه آیتمایی که دراپ می‌شد. Since most bosses in EverQuest were dragons, it made sense to call them dragon kill points. چون بیشتر باسای حالا اون بازی دراگون بود واسه همین اسمش رو دراگون پوینت گذاشتن. DKP یعنی دراگون کیل پوینت، یه چیز توی این مایا. مثلا چی از خودت داری؟ فقط ویدیوهای بقره رو میاری حرف میزنی نرینی؟ اوکی داشت به این میگن ریاکت. خب برو چک کن ببین بهترین کانتنت کریتور دنیا ورلد اف وارکرفت هم داره ریاکت میکنه. سلام لارسن، خیلی خوش اومدی. These dragon kill points could then be spent in an auction system to obtain the desired piece of gear. But the DKP system had plenty of flaws, like point hoarding for big items. That داره در مورد سیستم DKP صحبت میکنه که اصلا این GDKP از کجا اومده. اصلش DKP بوده، دراگون کیل پوینت. از یه بازی دیگه اومده بچه‌ها، گفتم بهتون دیگه تو اون ویدیو قبلی هم کامل توضیح دادیم دیگه، اینجا زیاد توضیح نمیدیم. over smaller upgrades and making the raid worse overall. بیتریت چی شده؟ There was also the recruiting problem, since new players had zero chance of winning any items. اوکی. Although GDKP does remain as a viable loot system, by 2008 a new and improved system had come about in World of Warcraft. داره توضیح میده که اصلا تاریخ این لوت سیستمی که الان ما تو نسخه کلاسیک داریم و GDKP از کجا اومده. به نظرم حالا تاریخش خیلی مهم نیست، بریم جلوتر ببینیم چه اتفاقی میفته. This system was called the GDKP or Gold DKP system, and it switched the currency. اوکی، سیستم GDKP که به خاطر لوت سیستم هم این شکلیه، یعنی تو رید که میری لوت سیستم نید و گرید و پس داره. توی نسخه ریتیل دیگه نید و گرید پس نیست. خب واسه همین بیشتر این سیستم GDKP به وجود اومده. From points to pure gold, players would bid hundreds if not thousands. میدونم ریاکت چیه، کلی ویدیوات کپیه. فعلا که ما با کپی کردن تاپ کامیونیتی هستیم. Thousands of golden items, and the winner would receive the item and have to pay for it. Then the gold شما خودت تا حالا چند تا ویدیو گذاشتی نیروانا X1؟ کسی که تا حالا خودش یه ویدیو نذاشته میاد ما رو نقد میکنه. برو بابا سیکتیریشن داداش. would be dispersed to the rest of the raid, who would now have more gold to buy other items. The benefits of GDKP were immediately clear. There was a huge incentive for players to join the runs and get paid, so the مشخص GDKP یعنی چی؟ داره توضیح میده که آقا GDKP اصلا چیه. GDKP بچه‌ها این شکلیه که شما با گلدت میری تو رید واسه خودت آیتم میخری. خب یعنی قاعدش اینه، یعنی گلد نداشته باشی نمیتونی جوین رانای GDKP بشی. و حالا یه چیزی داستانا هم هستش که یه سریا هم میان هم پامپرن هم خریدار.
یعنی هم میان پول در میارن هم میان پول خرج میکنن. یه سری هستن فقط پامپرن. اگه واسه اینکه بخواید فقط پامپر باشید باید هیروتون هیچ آیتمی رو از اون رید نخواد، میدونید؟ یعنی هیروتون فول اون رید باشه که هر آیتمی دراپ شه مطمئن شید که بیایس هیروتون نیست، بتونید پس کنید بقیه بیان پول بذارن وسط. کاری باش ندارم من، نه بابا. The recruiting aspect takes care of itself. کسی که خودش تا حالا سعی نکرده یه دونه ویدیو تو یوتیوب آپلود کنه چی داره به من بگه؟ مثلا حرفش مثلا مهمه مگه؟ Players also tend to stick around at GDKPs since they want to get their payout. In other systems like Soft Reserve, people are quick to leave if they get their item or if the raid starts leaving. Another benefit of GDKPs is that they allow players to get BIS items that would never normally be available to them. اوکی، GDKP میگه تنها جایی که تو میتونی بری خیلی راحت آیتم بیایس تو بگیری. 100% وقتی پول خرج میکنه آیتم بیایس رو بهت میده. اگه بخوایم اینجوری که قضیه نگاه کنیم همه چی کپی، یه چیز دیگه است داداش. اوکیه. For example, من میتونم الان لایو و کلا بیخیال شم برم در مورد کپی بودن یا کپی نبودن محتوا صحبت کنم، ولی واسه چی این کارو بکنیم؟ tank could buy a Deathbringer's will for PvP even if they won't be using it during the raid. However, GDKPs did bring a lot of negatives to the game as well. میگه یه خیلی اثرات منفی هم رو بازی داشته GDKP. 100% دیگه. یک پلیر تازه واردی که واقعا شاید گلد نداشته باشه پاره میشه بخواد بره آیتمای ریدو بگیره. Since gold was the ultimate بقیه بازیه ببین همین ورد آف وارکرفتش که مخاطبای ما ورد آف وارکرفتن بازدید نمیگیره، چه برسه به بقیه بازی‌ها. همین الان من برم تو بازی نصف بچه‌ها میرن، امتحان کردیم. حالا وقتی که سیزن جدید بیاد میریم بازی میکنیم، وقتی که مثلا حالا باید وقتش هم داشته باشم. ام سونیک گیمر ایشالله حالا اگه من بتونم یه ادیتور یا تامبیل زن بگیرم میکنم این کارا رو. الان واقعا تایم ندارم بخوام اصلا بازی دیگه ای رو بخوام استارت بزنم، وگرنه اکسپنشن جدید نیو ورلد رو میخواستم برم نتونستم، آپدیت جدید آلبیون رو میخواستم برم بازی کنم نرسیدم. یک ادیتور یه تامبیل زن بگیرم همه اینا رو اضافه میکنم. currency of GDKPs, gold buying and botting became much more prevalent. میگه با اومدن GDKP گلد میکینگ و خرید فروش گلد خیلی بیشتر شده. 100% خب طرف میره گلد میخره میاد GDKP دیگه. And since you can never really know where the gold from a big spender is coming from, there's always a chance of getting falsely banned just for joining a run. میگه حتی امکان داره که شما بن شید به خاطر اینکه جوین یک ران شدید. هولی شیت، یعنی GDKP خطرناکه گایز. Not to mention that the organizer could just take the whole pot for themselves, a shocking twist that happens much اوکی، داره میگه یادتون نره که کسی که GDKP رو ران میکنه بیشتر پول واسه خودش میگیره. دقیقاً آجی لیدر GDKP چه سودی میکنه. پشمای من پشمای شما چت. more often than you think. The popularity of GDKPs rose throughout Wrath and Cataclysm before Personal Loot and Mists of Pandaria. میگه بعد از اینکه کاتاکالیسم و پانداریا میاد، یعنی دقیقاً اکسپنشن بعدی که بعد لیچکین کلاسیک برای کلاسیک میخواد بیاد، دیگه GDKP معنی نداره چون لوت سیستم تغییر میکنه، از نید و گرید و پس تغییر میکنه. پس لیچکینگ آخرین سیزن کلاسیکی که ما GDKP داریم گایز. و جالبیش اینه که لیچکینگ قرار سروراش شاتدان شه. اگه ویدیو من دنبال کرده باشید میدونید لیچکینگ کلاسیک قرار سروراش شاتدان شه. پس GDKP دیگه یواش یواش آخراشه گایز، تا میتونید استفاده کنید. Then it became more about boost runs and carries instead of دقیقاً بعد کاتا و بعد پانداریا دیگه میشه بوست ران، اسمش عوض میشه، مثل بوست ریدی که الان توی ریتیل داریم. خیلی تغییر میکنه داستانش و یه تغییر بزرگی که داره اینجوریه که دیگه لیدرهای GDKP تو مرکز در آوردن پول نیستن اون وسط. سلام، خیلی خوش اومدید. داریم یه ویدیو در مورد GDKP تو لیچکینگ میبینیم. تا یکی به من توضیح بده GDKP چیه. ببین GDKP یا گولد DKP، گولد دراگون کیل پوینت، به بوست رید میگن. خب یه سریا میان، یه سریایی که اون ریدو زدن، تمام آیتمای اون ریدو دارن، هیروشون فوله میان. یه سریای دیگه هم میان که هیروشون هیچ آیتمی نداره، با هم میرن تو رید. آیتم هایی که دراپ میشه تو اون رید، اون اشخاصی که هیروشون آیتم نداره آیتم ها رو با گلد میخرن و ته اون رید گلد بین اون اشخاصی که حالا
به عنوان پامپر یا به عنوان بوستر رفتن تو رید پخش میشه. به این میگم بوستر رید تو کلاسیک یا GDKP. اوکی؟ سلام علی محمد. علی محمدی نشلی. به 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 به. تو کدوم علی هستی نشلی لعنتی، ما رو لو ندی اینجا، آبروی ما رو نبری. علی کداش حسینی؟ پشمام لو ندی منو علی. Items. That brings us to the modern day where GDKPs are back in full force as Wrath features the old school master looting system. و داره میگه دیگه رسا فلیشکینگ به خاطر واسه اینکه سیستم لوتش قدیمیه این شکلیه. تو کاتا به بعد دیگه GDKP نذاریم. نظرت وو رو بخریم یا وایسیم گیم تایم یا خود بازی رایگان شه؟ اصلا رایگان میشه. ببین رایگان که نمیشه. چند وقت پیش یه خبری اومد یه گیم تایم 12 ماه هم تو شاپ گذاشتیم به این معنی که رایگان نخواهد شد. یه سری تغییرات شاید بکنه، مثلا بره رو گیم پس، بره رو استیم. به نظر من این اتفاق میفته، ولی به نظر من رایگان نمیشه. اگه میخوای صبر کنی تا روز جمعه همین 12 آبان صبر کن، تو بلیسکان 2023 احتمالاً بهمون میگن چه اتفاقی میفته. Modern GDKPs vary wildly in terms of skill level and the amount of gold being bid out. But on average, in today's game, there's more money to be made doing this method than any other in Wrath. So let's talk about the modern GDKP scene and how to benefit from it. The first thing you need to understand about the GDKP scene is that there are 4 metrics that matter. The first is your gear score, which is something میگه چند تا نکته هستن که تو GDKP خیلی مهمه. نکته اول گیر اسکوره، همون چیزی که اول بهتون توضیح دادم. گیر اسکور یا آیتم لول، آیتمایی که رو هیروتونه. اگه شما بخواید برید GDKP به عنوان کسی که از تو GDKP گلد در میاره و پول در میاره، باید هیروی خودتون فول گیر باشه. یعنی وارد ران که میشید هر آیتمی دراپ میشه شما نیاز نداشته باشید، نیاز هیروتون نباشه. اگه هیروتون نیاز داشته باشه به اون آیتم حتما باید گلد بدید بخرید. اگه گلد ندید و نخرید، عرضم به حضور شما که ریپورت سنگین میاد روتون. اون موقع هم لیدر باز بیشتر گلد میگیره، چون یه نفر باید بایر جمع کنه، مگه این که ادورتایزر بیاد بایر جمع کنه که افتضاح میشه. خب الان ادورتایزر میلاد تو نسخه مدرن ادورتایزر بایر جمع میکنه دیگه لیدری در کار نیست. با اون صورت ادورتایزر میاد بایر جمع میکنه. thing we can easily fix. GDKPs have different gear score requirements, which we'll talk about in a minute. Getting at least 5,000 should be a bare minimum for now though. میگه حداقل 5000 گیر اسکور کمترین گیری که الان واسه استارت GDKP شما نیاز دارید. I've got a full guide in the top right to catch up extremely quickly and fix up your gear score. میگه یه گایدم قبلا گذاشتم که سریعتر گیر اپ کنید. is that you'll want to buy as many 264 BOEs as you can. Then you can fix up your weapons with TOC weapons or even a Quel'Dalar. And the second metric that raid leaders care about is the amount of gold you're willing to spend. میگه نکته دوم خیلی مهمه اینه که گلد حتما باید داشته باشید. همونطور که گفتم در یک شرایطی که فقط شما گلد نیاز ندارید تو رانای GDKP، اونم اینه که هیروتون هیچ آیتمی رو نخواد. اگه برید تو رید یه آیتم دراپ شه که به درد هیروی شما میخوره، حتما باید براش گلد بپاچید وسط. This number will vary but هلو سلام لسفری، خیلی خوش اومدی. آره دیگه ادورتایزرها چی واقعا سیستم ادورتایزر رو منم قبول ندارم. الان خیلی از بچه‌ها ادورتایزرن چیزی بگیم ناراحت میشن، ولی منم واقعا سیستم ادورتایزر رو قبول ندارم. between runs, but 5,000 is a bare minimum in my experience. میگه حداقل 5000 گلد تو بگتون باید باشه میخواد برید تو GDKP. You can achieve that amount in just 5 hours by running gamma dungeons for primordial serenite. Then دقیقاً میگه اگه گلد اولیه واسه استارت GDKP رو ندارید، میتونید گاما دانجن بزنید و فارم پریموردیال سارونایت بکنید که هم من در موردش ویدیو گذاشتم، هم سردار، هم بچهای دیگه. واقعا اون هنوزم خیلی خوبه، هنوزم ساعتی 1000 گلد رو میده اگه اشتباه نکنم. به نظرم اون تایمی که تازه فیز 4 اومده بود خیلی فارمش میصرفید. البته گیر اسکور بالای 5200 بعد داشته باشید. Primordial Serenite. Then we have the actual class and spec you're playing. For example, it's a lot easier to get into a run as a Holy Paladin than as a Frost Mage. اوکی، میگه کلاستونم مهمه. بعضی کلاس ها رو راحت تر جوین میدم، مثلا هولی پالادین راحت تر جوین میشه. کلا پالادین تو لیچ کینگ خیلی باگه. The fourth metric that matters is logs, though it only really matters for the most serious. اوکی، میگه لاگز آخرین چیزی که شما بهش نیاز دارید لاگز، یا به قول گفتنی رنکتونه، یا اطلاعاتی که از ریدهای قبلی که زدید ثبت شده تو سایت وارکرفت لوگ.
دیگه اون GDKP هایی که خیلی حرفه‌این لاگو چک میکنن ببینن شما واقعا این کاره هستی یا نه، اکانت خریدی یا بوست شدی. GDKPs. Speaking of serious GDKPs, though, it's important to understand that there are two very different types of GDKP runs. میگه حالا که صحبت از GDKP شد باید بهتون بگم که کلا دو مدل GDKP داریم که من نمیدونم در مورد چی میخواد صحبت کنه. There are the normal focused GDKP های نورمال GDKPs that recruit pugs from the LFG channel. که پاگز و افرادی که تو GDKP اد میشن و از تو خود همون بازی تو چنل LFG تو چت پیدا میکنن. Then there are the big name GDKPs بعدش هم GDKP های بیگ نیم یا GDKP های بزرگ with sign up sheets and logs and gold checks. که sign up sheets and logs and gold checks. GDKP های بزرگ حرفه‌ای که فکر کنم مثلا از تو سایت شما باید برید ساین اپ کنید یا از تو دیسکورد باید برید ساین اپ کنید و قبلش لاگتون رو چک میکنن، گلدتون هم چک میکنن. GDKP های بزرگ این شکلی هن. First, let's talk about pug GDKPs. Pug GDKPs are runs you can find on the LFG channel and they're run throughout the week at random times. The pug GDKP میگه GDKP پاگو بتونید از تو چت یا از تو LFG پیدا کنید برید. مشخص نیست کی برن، یهو میبینید رانش رفت توی مثلا تایم مشخصی ندارن. will usually have lower standards and will focus on normal میگه که GDKP های نورمال استاندارد پایینتری داره در صورت اینکه وایب شید و طول بکشه GDKP و دهنتون سرویس شه خیلی بیشتره. modes over heroics. That means they're more focused on filling out the raid with the right classes and specs to succeed. This means the focus is mostly on inviting hybrids, which are well-geared players that do intend to buy some items. Even if the pot is lower, if the raid succeeds, the leader will take home a nice 20% cut. میگه اگه حتی تو GDKP های معمولی هم اگه رید بتونن تا آخر بزنن تاش لیدر 20% از کل کاتو میگیره. خیلیه. For their time. Still, even as a lowly raider, you could easily walk out of a pug GDKP with 10 or 15,000 gold depending on raid success. میگه حتی اگه شما لیدر هم نباشید به عنوان یک پامپر به عنوان یک بوستر معمولی برید تو GDKP بین 10 کی تا 15 کی میتونید در بیاری. What's great about these runs is that they happen all the time, so you can join one without any planning. میگه خیلی هم تونتون رانای GDKP ران میشه، میتونید تونتون جوین بشید. البته هیروتون سیف میشه دیگه، بعد چند تا هیرو داشته باشید. And the competition for items is usually really low. In pug GDKPs, you could easily walk out of the raid with a bis weapon or a trinket very cheaply while still making several thousand gold profit. میگه تو GDKP های معمولی شما میتونید هم آیتم های خیلی خفن بگیرید بخرید با قیمت پایین، هم میتونید تهش یه گلدی هم بزنید به جیب. The downside, though, is that these runs are usually pretty messy and they can take 4 or 5 hours to complete since everybody ولی خب این GDKP های معمولی چون GDKP های چرت و پرتی و همینجوری سیکیم خیاری ساخته شدن رفتن بالا، شاید یهو 4-5 ساعت شما تو رید باشی. خب وقت زیادی ازتون میگیره 100% GDKP the group معمولی. is random. So you might wonder, how do I get into a pug GDKP? Pug GDKP leaders usually want to hear your spec, your gear score, and your budget in an in-game message. میگه GDKP معمولی گلتون رو سریع ازتون میپرسن، گیر اسکورتون رو چک میکنن و سریع جوینتون میکنن. و تو با مسیج دادن چک میکنن، حتی مثلا دقیق هم چک نمیکنن، بهت مسیج میده میگه گلد داری، میگی آره ادت میکنه در همین حد. Trial of the Crusader, you want to be at least 5,000 gear score with a 5,000 gold budget. Then for ICC normal GDKPs, you want to be at least 5,300 gear score. برای GDKP ICC حداقل 5300 گیر اسکور داشته باشی، بعد داشته باشی برای ارزم به حضور شما GDKP نورمالش حداقل 10,000 گلد هم باید داشته باشی. Budget exceptions can be made though for extremely geared players. Keep in mind that یه کسایی که گیر خیلی بالایی دارن میتونن باجت و مثلا اون 10,000 گلد رو نذارن وسط، بگن آقا من هیچ آیتمی رو نمیخوام، به عنوان بوستر خالی میخوام بیام تو. if you send a pug leader too low of a number, they'll likely just not respond to you. So how much gold could you make in a pug GDKP? You should expect to be able to make at least 1,000 gold per hour in Trial of the Crusader. میگه توی رید تریال آف د کروزیدر ساعتی 1000 گلد در میارید از GDKP. Then in Ice Crown Citadel, you should be able to make about 3,000 gold per Holy shit. تو ICC تو GDKP ICC ساعتی 3000 گلد در میاد، یعنی ساعتی 200,000 تومان بچه. فاکینگ خیلی خوبه، ساعتی 3000 گلد عالیه. per hour. Full ICC lockouts will typically pay about 8,000 gold in Ice Crown Citadel, which is still incredible gold for the time spent. In fact, this is why a lot of players are making so many ults right now.
میگه دلیل این که خیلی از پلیرها کاراکترهای آلت زیادی میسازن به خاطر همینه، چون شما با یک کاراکتر در هفته یه بار بیشتر ریدو نمیتونی بزنی، پس یه بار GDKP بیشتر نمیتونی بری. اونایی که خیلی حرفه‌ای ان مثلا میبینی 30-40 تا هیرو داره در هفته 30-40 بار GDKP میره، خیلی گلدای زیادی در میارن یه سری از GDKP. سلام مهراد جون، خیلی خوش اومدی. حالا که تا اینجا اومدی لایو و لایک کن. The more characters you have, the more runs you can do, which means the more money you can make. The more characters you have, the more runs you can do. کاراکتر بیشتر داشته باشی، ران بیشتر میتونی بری و معنیش اینه که پول بیشتر میتونی در بیاری. These runs are usually found on your server's Discord or in a place like Stacks, which میگه معمولا توی دیسکورد یا جاهای این شکلی مثلا میتونید پیداش کنید. این رانای چی رو میگه؟ GDKP های shows all the relevant runs for Fairlina. GDKP های معروف رو میگه. GDKPs are the ones you see on Reddit with 2 million gold pots. These are the runs that are used 2 میلیون گلد پات جمع میشه. حاجی GDKP میرن 2 میلیون گلد کلاسیک. یا علی سلام یاشار، خیلی خوش اومدی. 2 میلیون گلد خیلیه بچه‌ها. فرض کنید از این 2 میلیون گلد 20% رو لیدر ورمیده. بذار یه حساب بکنیم. هولی شت بابا چه خبره. واقعا لیدری GDKP بچه‌ها خیلی توش پوله. میتونید برید لیدر GDKP شید. 2 میلیون دو فاکینگ میلیون گلد کلاسیک. 2 میلیون ضرب در 20% میکنیم. صفر 400,000 گلد what the fuck. 400,000 گلد فقط به لیدر میرسه. پشمام. سلام امیر، سلام مجتبی. پشمام حاجی. 400,000 رو ضرب در 60,000 تومان بکنیم میکنه 24 میلیون. آره دیگه. پشمای من پشمای شما چت. ببین شاید یه سری فکر کنید داریم چرت و پرت میگیم ولی واقعا همینه. کار هر کسی هم نیست الان رید مثلا ICC و هیرویکو بخواد لیدری بکنه. usually partial guild runs and they have very high expectations. 5,500 البته این 2 میلیون گلدی که داریم میگه واسه GDKP های کاملا حرفه‌ایه، نه GDKP های نرمال که داشت اول توضیح میداد. gear score and at least 20,000 gold to spend. میگه 20,000 گلد حداقل باید داشته باشی واسه ورود زدن به این GDKP ها و حداقل 5,300 گیر اسکور. They're often the requirements. They'll usually also do log checks as well and خب اوکی خیلی زیاده. چی؟ هنگ رفیقم رو میگم با پول میدی گیم تایم بازی رو میدی یا بیادبی نمیکنم فقط میگی؟ نفهمیدم چی میگی. expect 70 or سلام higher parses depending on مجتبی. your class. A serious GDKP will usually have a sign-up sheet on Discord and even میگه GDKP هایی که خیلی معروفن معمولا دیسکورد سایت چیزی دارن واسه ساین اپ. require you to submit your gold in a screenshot for proof. These runs are way more concerned with overall pot totals and bragging rights as well. One interesting trend I've seen is that more serious GDKPs have been lowering their cuts lately for better raid quality. So how do I get into a serious GDKP? Serious GDKPs are usually partial guild runs of at least 10 guild members. The rest of the slots will either be for carry DPS or carry healers with 5,800 or higher gear score. 5,800 گیر اسکور میخواد پشمام. Towards the end of phase 4 though, there will be more slots for pure buyers who come in with 100,000 gold or more just to buy items. The 100,000 گلد باید داشته باشی. best way to consistently start running serious GDKPs is to just join one and get into the Discord and the ecosystem. Then you can start signing up for runs like clockwork for thousands of gold in profit each week. So you're probably wondering how much gold you can make per hour. Most serious GDKPs are no longer running Trial of the Crusader and they've moved towards ICC. میگه GDKP های واقعی و GDKP های جدی دیگه هیچ کدومشون تریال آف د کروزیدر رو نمیدادن دیگه، همه مدام دارن ICC میزنن. ICC runs and serious GDKPs will pay anywhere from 5 to 10,000 gold per hour. Holy shit. GDKP هیرویی که ICC الان ساعتی 5,000 گلد تا ساعتی 10,000 گلده، ساعتی 700,000 تومن. واقعا GDKP بچه پول زیادی توشه.
GDKP عالیه، GDKP عالیه، ولی کار خیلی سختیه خداییش. داش معمولا مغزم با دست هماهنگ نیست، برای همین چیزای عجیب می‌نویسم. به بزرگی خودت ببخش. به زور 5200م. آره ولی holy shit guys، ساعتی 5000 گلد تا 10000 گلد خیلیه. My most recent run in the Squilla GDKP missed several heroic modes, and we still took home over 20,000 gold each. میگه آخرین ران GDKP که رفتم با اینکه نصف بیشتر باسا رو نزدیم و اسکیپ کردیم، بازم نفری 20000 گلد بهمون رسید. That means I made over 7,000 gold per hour for the میگه اون رانی که من زدم ساعتی 7000 گلد برام انداخت. holy shit chat. time spent. If you want to make thousands of gold per week, of course you'll want to still be doing primordial serenite. میگه البته چون نمیتونی اینو اسپم کنی این ریدو و به تعداد کاراکتر آلتته، بازم فارم پریموردیال سارونایت رو انجام بده بغلش. Farming and taking full advantage of crafting and professions. But میگه کرافتینگا و پروفشنات هم بیار بالا، از اونم گلد بده. GDKPs can be a very good system for making میگه ولی GDKP یه چیز دیگه است. هر کاری خودت پاره هم بکنی نمیتونی به اندازه GDKP پول در بیاری. gold and getting free gear as well. And the beauty of it is that it snowballs, since the more runs you do, the more gold you'll make and the more gear you can get. میگه جالبیش اینه که هر چقدر بیشتر GDKP بزنیم گیرت میاد بالاتر، پس کمتر مجبوری تو خود GDKP خرید کنی، پس بیشتر پول در میاری و بیشتر هیروت فول میشه. هر چقدر بیشتر بزنی بیشتر فول میشی، بیشتر پول در میاری. That's nice. ولی استارتش واقعا سخته. Holy shit. Please tell me that I can't. مرسی. من چرا حاجی گیفتونیتام جدیدن نصف نیمه پخش میشه؟ داشتم موجیکا مرسی بابت فاکینگ 100,000 تومن دونیتد داداش. عشق منی به مولا. من نمیدونم چرا جدیدن گیفتونیتام تیکه تیکه پخش میشه. بذارم یه بار دیگه گیفتونیتمون پخشه. پشمام چد. مرسی. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. مرسی موجی جون، ماچ به کلت. دمت گرم بابت فاکینگ 100,000 تومن دونیتد. مرسی داداش. مرسی بابت 100,000 تومن دونیتد داداش. هیچی هم نزده، فقط زده عشقی. به مولا عشق خودتی. آقا یه قلب بذارید تو چت، از این قلبا بفرستید واسه موجی. از این قلبا تو چت بفرستید واسه موجی. بابا موجی جون ماچ به کلت. ماچ به کلت. دمت گرم بابت فاکینگ 100,000 تومن دونیتد داداش. مرسی واقعا. مرسی، دوستت دارم. انرژی چسبید به سقف داداش. انرژیم فاکینگ چسبید به سقف. مرسی بابت فاکینگ 100,000 تومن دونیتد. چه نسخه‌ای رو برای درآمدزایی پیشنهاد میکنی؟ ببین کلا فصلیه. در حال حاضر سیزن جدید دراگون فلایت داره میاد. سیزن جدید دراگون فلایت به نظرم خوب باشه. عالی نیست ولی خوبه. بازم ممنون بابت فاکینگ 100,000 تومن دونیتد. موجی جون ماچ به کلت داداش. ماچ به کلت. Then by the end of Phase 4, you can be taking home tens of thousands of gold per week in pure profit. It's just gonna take some great planning to maximize your gold for the rest of the phase. Then you can achieve rare items like Invincible or Shadowmourn. So if you رسیدیم به آخر ویدیو. مرسی بابت فاکینگ 100,000 تومن دونیتد. و واقعا بچه GDKP خیلی توش پوله. بچه که کلاسیک پلیر حرفه‌ای هستید واقعا GDKP رو دست کم نگیرید و GDKP رو بیخیال نشید. میتونید بهتر کنید با GDKP، جدی میگم. احساس میکنم VPN امو قطع شده. خب یه ویدیوی دیگه میخواستم ببینم. The Daily Routine of a WoW Millionaire. نه اینو نبینیم. I joined Soda Point Hardcore Guild but here's the catch. بچه فردا پس فردا مسابقات هاردکور کلاسیک، مسابقات 100,000 دلاری هاردکور هم هستا. اونم استریم بذاریم براتون. تو چت برام بنویسید. نمیدونم چتم وصل هستن یا نه.
پلی نمیکنه هیچی. خدا چرا این شکلیه وی پی انمون؟ هستیم نیستیم تو استریم هستیم. وی پی انم اذیت هم داره میکنه آجی. نه اوکی مثل یا نیست. از آهنگ موزیک دونیت رو دانلود کردم، مرسی قشنگ بود. چجوری دانلود کردی؟ چجوری آهنگ موزیک دونیت رو دانلود کردی؟ از کجا دانلود کردی؟ سلام سلام علی عظیمی، خیلی خوش اومدی. ویلکام میت، خیلی خوش اومدی داداش. بریم ویدیوی بعدی. یکی گفته نه، یکی گفته بذار. احتمالاً بذارم. به نظرم جالبه. مسابقات $100,000 GDK چی؟ اوتیکی هاردکور. فاکینگ حاجی این وی پی ان چرا داره اذیتمون میکنه؟ نکن تو رو خدا. الان باز میکنه هیچی رو. مرسی بابت دونیت، مرسی داداش بابت دونیت، دمت گرم، ماچ به کلت داداشم. مرسی بابت فاکینگ 50,000 تومن دونیت. یا شاشامی داشتم دسنوت، مرسی داداش. داشت تو لیست دونیتورهای ما همیشه هستی. لیست دونیتورهای ما اینجوری نمیتونم نشون بدم. لیست دونیتورهای ما همیشه هست یا شاشامی. مرسی بابت 50,000 تومن دونیت داداش. ماچ به کلت. مرسی بابت حمایت هاتون بچه‌ها، مرسی بابت دونیشن هاتون. خیلی انرژی زیادی میدید و خیلی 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 کمک میکنید به من که این هدفم پر شه. 70% هدفمون پر شده، 30% دیگه چیزی نمونده که ما یه دستی سر روی اتاق بکشیم. مرسی، ممنون که کمک میکنید و حمایت میکنید از این استریم. دوستتون دارم به مولا، عشقید زیاد، دمتون گرم بابت حمایتاتون. میگه بذار، ما که نمیتونیم بازی کنیم حداقل از پاره شدن بقیه لذت ببریم. احتمال خیلی زیاد بذارم، فردا پس فرداست. فردا پس فردا میذاریم چالش ماگورا رو، بعدش هم فاکینگ بلیسکان 2023 رو میریم در میاریم تایشو. Le corps est une œuvre d'art. Chaque courbe. چه تبلیغاتی بود بچه. Wait a minute. Okay. Westfall in Unreal Engine 5 Osmongold React. I don't know. If I pause this, what does it look like? Oh, it's still kind of like... بچه وستفاله. اینجا دقیقاً پلیه که وارد وستفال میشیم تو Unreal Engine 5. blurry. The armor I think looks pretty good though. میگه آرمور به نظر خیلی خیلی خوب آرمور رو ساختن، آرمور الینسا. واقعا ورد رو آنریل انجین 5 بیاد تا چی میترکه. یا شارچون بازم ماچ به کلت. مرسی بابت دونیت داداش، مرسی داداش. تو هر دفعه میای دونیت میزنی، عشقی به مولا، خیلی با مرامی به مولا، مرامت منو کشته. This is nice. واقعا حاجی اگه ورد بیاد رو آنریل انجین 5 خیلی خفن میشه. حیف که نمیاد، حیف که اینا همش فن مید و The grass kind of looks like New World a little bit. میگه که گراسش علفاش شبیه نیو ورده. داشت هاردکور خورد گلدش فروش میره. چی؟ But where's the horse? یه اسبا کجان؟ اوه حاجی این 3 نفری که اولین کوست رو ازش تو وستفال میگیری، هولی شت چت. این قبلا نه این نبود، این جدیده، این جدیده آتینیک. اون یکی دیگه بود داداش.
این جدید خیلی طبیعی تر ساخته، دیتیلز رو خیلی بهتر کار کرده. اینا این آسیابه که بغلش میری مترسک میکشی. آره پیام بدی میخرن ازت مهدی علی اکبری. به شاپا پیام بده بگو چقدر گلد درزت میخرن. اوکی. مرز بین وستفال و مپ پایینیش چی بود؟ وای وستفالو از این سر مپ اون سر مپ مشخصه. خیلی خوشگل در آوردن، واقعا خیلی سکسی در آوردن. That looks pretty nice, I would say. Looks decent enough. What do you guys think? آزمان گلد هم داره میگه که خیلی باله، خیلی خوب در آوردن. نکن تو علف و رامیره چقدر طبیعیه. این نبود آتینیک، مطمئنی همین بود؟ It's horrible. چنل رو بگو من شروع کنم به لول اپ. منظورت از هورد کدوم رلم بود؟ همین رل چنل هایی که میفوشن وو آنلاین، بقیه چنل ها. Oh yeah. With all the Murlocs. مطمئنی همین بود آتینیک؟ این ویدیوی آزمان گلد جدیدن ها، جدید این ویدیو آزمان گلد. اوکی اگه میگی قبلا ریاکت رفتیم بیخیالش میشیم. ویدیوش مال 2 روز پیشه. اینطور آزمان گلد یعنی تازه بهش ریاکت رفته آزمان گلد. اوکی نو پرابلم. بین لیشکین کلاسیک و هاردکور کدوم؟ هاردکور داداش کار هر کسی نیست عزیزم، بهت ماچ به کلت بره. هاردکور به شدت سخت‌تر از اون چیزیه که فکر میکنی. لیچکین کلاسیک بین هاردکور و لیچکین. هاردکور داداش کار هر کسی نیست. وای این وی پی ان هم وقتی باگ میزنه قاطی میکنم من. چرا باید وی پی ان ما باگ بزنه؟ چه فازیه خداییش. کاری با آزمان گلد نداری؟ اوکی. یه ویدیو 20 دقیقه پیش گذاشته کلاسیک پلاس is coming here AI all the leaks so far. در مورد کلاسیک پلاس خیلی صحبت کردیم. به نظرم دیگه در مورد کلاسیک پلاس بیخیال شیم دیگه. صبر کنیم به زودی میاد میبینیم چه خبره واقعا تو خود فاکینگ بیلیسکان میبینیم چه خبره. اوکی بریم یکی این ویدیو ببینیم این ویدیو در مورد چیه. ساعتی 1100 گلد. ببینیم اگه جواب بود تا ته میبینیم، اگه نبود نصف نیمه ولش میکنم. من بات نیستم به خدا. کراس واکس. اوکی بابا من بات نیستم. کلاسیک پلاس لیک همون لیک های قبلیه که ما قبلا در موردش صحبت کردیم. چیز جدیدی که نیومده، همون قبلی هاست. درود دوستان، چطورید بچه ها؟ خوش آمد به یه ویدیو دیگه از چنل لینک. بچه داخل این ویدیو قرار یک گلد فارم خیلی خفن با تمام کلاس‌های
میتونید انجامش بدید رو بهتون معرفی کنم و بهتون یاد بدم که ساعتی 1000 تا 1200 کد میتونید ازش درآمد داشته اوکی. باشید. به جی اس خاصی نیاز نداره. حتما تا عالی. آخر ویدیو با من همراه باشید که واقعا پشیمون نمیشید. خب همینطور که میبینید دارم تالنتامو بهتون نشون میدم. امروز کار اوکی، میکنم که چرا باگ 100 زده دلار کد رو یوتیوب؟ بهتون ای معرفی کنم بابا، و چرا این حالا من وی پی ان ما تالنتامو دارم باگ بهتون نشون میزنه میدم. جی خدا؟ اس رو دارم بهتون نشون میدم. اگه چرا باید وی پی ان ما باگ بزنه؟ پلی نیاز به کن. آها، توضیح جزئی بودش حتما وسط حرفم بهتون میگم، ولی خب من حالا بعد این دیده مقداری که بچه. دارم اینا رو بهتون نشون میدم خودم در مورد یه چیزای دیگه حرف میزنم که ویدیو آموزش تکمیلی باشه در کمترین زمان شما علی بیشترین چیز سولهن رو 20 مین یاد پیش ویدیو بگیرید. گذاشته لیگ مثلا کلاسیک اینجا یه لینک پلاس، هستش، دیدم من اونو بریم اضافه میکنم ببینیم. وسط های حرفم. اونو بریم ببینیم. به نظرت؟ به نظرم همون چیزای تکراری باشه، حالا چون شما دوست دارید میریم میبینیم. Because you like. ویدیوش طولانی هم بود آخه. الان میریم همون لیگ کلاسیک پلاس رو میبینیم. وای چرا دقیقا زمانایی که من میام رو استریم وی پی ان از شروع میکنه اذیت کردن. نکنین کارو با ما. اینم ویدیو سولهن از لیگ کلاسیک پلاس. What is up guys, it's your boy Soul, I'm here, back with another classic WoW video. کیفیت رو نمیدونم چرا اینقدر میاد. باش این گلد فارم رو من گفتم به دلیل بنگی بهش What is گفتم up نداره، guys, ولی it's your boy کشته Soul, تم I'm بچه ها here, back بگو with another آندرکات classic WoW نزنن. video. Today we are once again داداش میگه الان 10 نفر توی لایو ما هستن، بچه آندرکات نزنید. من فکر کردیم مثلا من بگم آندرکات نزنید مثلا گلد فارم دیگه آندرکات نمیخوره. 10 نفری که الان اینجا هستن مثلا چند نفر میرن اون فارم انجام بدن که بخوان آندرکات بزنن. reacting to a Classic Plus video talking about all of the leaks that have popped up for Classic Plus that are supposedly happening at BlizzCon this year. میخوایم در مورد لیک های کلاسیک پلاسی که احتمال خیلی زیاد تو بلیزکون امسال بهمون معرفی میشه صحبت کنیم. So we have some leaks that are most likely fake, but it's this video سلام حامد، خیلی خوش اومدی. fake and just discussing the leaks we have so far. این میخوایم لیک ها رو نگاه کنیم ببینیم کدوماش درسته کدوماش اشتباهه و در موردش بحث کنیم. How all of these leaks, they pretty much have one thing in common. بعد دارگوز تیوی دهنت سرویس. And that is the fact that Classic Plus is coming. And the more you try to dive into this topic, the more it looks like Classic Plus is coming. And I would not be surprised at all if we see it announced at BlizzCon this year. Either way, let's look at the video for today, and that is a video میگه متعجب نمیشیم که بلیزکون امسال کلاسیک پلاس بهمون معرفی شه. made by Ebonheart. If I can pop up right here, there we go, Ebonheart. Go and show him some love. The link to his channel should be in the pinned comment. اوکی ویدیو ابن هارت رو دیدیم قبلا بچه‌ها، اینم میخواد ریاکت بده به ویدیو ابن So هارت. go and check it out if you haven't already. And well, if you haven't, هم من ریاکت رفتم، هم حاجی ریاکت رفته، هم آزمان ریاکت دیگه خیلی go دیره. and check it out together. And if you want to see the entire video made by him without me commenting over it, then once again, the channel is right here and will be linked down below. On this video though, I'll be adding my own comments on top, so it might be a little bit disruptive, but here we go, boys. Leaks are beloved by players, abhorred by developers. Oh shit, here we go again guys. حاجی این ویدیو رو 10 بار دیدیم تو این هفته. ویدیو خوبیه ولی. Randoms looking for 5 minutes of fame. In almost all cases, leaks are false, and most of them are just fan fiction of what people want to happen, not what's actually coming. But even if they are false, people love to run with it, making videos, articles, and more about the what Oh I might be shit. guilty on that. if it's real. And I can't blame them because I let my Oh shit guys. BlizzCon 2023 approaches, and Classic Plus and the future retail is on the line. The leaks are getting من دیگه نمی‌تونم دوباره این ویدیو رو ببینم. حاجی این ویدیو رو تا حالا 10 بار دیدیم. از کانال آزمان دیدیم، خودمون مستقیم دیدیم، از تو کانال حاجی وارلاک دیدیم. خدایا بس دیگه، خسته شدیم. همین تا ته ویدیوش ریاکت به این ویدیو داشت. ببینیم حرفایی که آخرش خودش اضافه میکنه بهش چیه. 3-4 دقیقه آخر رو ببینیم. گاد
خدایا بس دیگه، چند بار یه ویدیو رو باید ببینیم. گفتم که داداش دیگه چیز خاصی نیومد. 2-3 روز دیگه داره بیلیسکان میاد دیگه لیکی نمیکنن تو خود بیلیسکان. بابا لود ای خدا 2-3 دقیقه آخرش هم لود نمیشه ببینیم. واکینگ 2-3 دقیقه آخرش هم لود نمیشه ببینیم. هولی شت گایز، وی پی ان من امشب خیلی داره اذیت میکنه، هم شما رو هم منو. او وصل دیگه. 2-3 دقیقه آخرش رو ببینیم بریم دیگه. بابا من خسته شدم از این. What is up guys, it's your boy Soul. I'm here, back with another classic WoW video. اگه لود کرد من ریدم سردر این وی پی ان، من ریدم سردر این وی پی ان، من ریدم سردر این مملکت، من ریدم سردر این اینترنت، من ریدم سردر کاری که ما داریم میکنیم، کاری که من دارم میکنم. چرا من دارم این کارو میکنم؟ Even if parts of these leaks are true, they were lucky guesses in my opinion, and I do think that they are off. How off, I don't know. Ignoring the leaks, what do you want for the future of WoW? Let me know in the comments. اوکی I want 1 or 2 more expansions for retail and then head into اوکی. نظر خود سولهلم رو ببینیم چیه. For the future of WoW. Let me know in the comments. I want 1 or 2 more expansions میگه من میخوام که یک اکسپنشن و 2 تا اکسپنشن دیگه and then واسه ریتیل ببینم. من این نسخه ریتیل، نسخه مدرن ورد اف وارکرفت الان میخواد که یه اکسپنشن و 2 تا اکسپنشن دیگه داشته باشه قبل از اینکه کلا تموم شه head into WoW 2 instead. و بعدش بریم توی ورد اف وارکرفت 2 با یه گرافیک مثل آنریل انجین 5. یعنی چیزی که سولهلم دوست داره ببینه اینه که حالا این اکسپنشن 11 یا اکسپنشن 12 اکسپنشن آخر ورد اف وارکرفت باشه، بعدش ورد اف وارکرفت 2 رو بهمون ارائه بدن. دام دو شلی گیم پلی آلن ویک 2 رو دیدی؟ گیم اسپات و ای جی ان بهش 12 دادن. نه ندیدم. Basically a hard reboot of the game itself, but we need at least 2 expansions, maybe 3, to finish off the entire storyline. میگه ولی ما قبل از اینکه بخوان ورد اف وارکرفت 2 رو بهمون معرفی کنن حداقل 2 تا 3 تا اکسپنشن میخوایم که داستان بازی رو تموم کنن، And then get WoW 2. بعدش ورد اف وارکرفت 2 رو بگیریم Or something like that. یا یه چیزی شبیه اون. Maybe we don't save Azeroth and we get sent to a different planet and we start over again. Just something gets us to WoW 2 with a hard reboot, massive updates, میگه ورد اف وارکرفت 2 رو من بیشتر دوست دارم ببینم با یه ریبوت بزرگ با آپدیت های زیاد graphical updates, و massive کلا همه چی از صفر شروع شه، همه هیروهاتون تموم شه. updates to the game itself, but like just a reboot of the game. And I also یک ریبوت کامل از بازی. want Classic Plus, obviously. Speaking of the leaks, though, I feel the same way as Ebonheart. It's like it's fan fiction, but it's based on a somewhat area of truth. Because میگه لیکایی که واسه کلاسیک پلاس هست کامل درست نیست ولی یک قسمت‌های ازش میتونه درست باشه. we have some data mining, we have some like articles to go out from, but it's all kind of like fan fiction or people guessing based on what we know so far. So none of the leaks. Well, I guess we'll see at BlizzCon. But as of now, I'm always going into these leaks میگه تا بیلیسکان نیاد که متوجه نمیشیم چیه، ولی تا بیلیسکان بیاد بریم روی این لیکا مثلا بریم چه خبره. thinking they are fake, and it's just made by someone who's میگه به نظر من تمام این لیکا فیکن، توسط یکی ساخته شده فقط همینجوری. information we have so far and then made a guess based on that information. میگه اطلاعاتی که هممون داریم رو گرفته، یه سری تغییرات روش داده، یه سری حدسا روش داده، تبدیلش کرده به این لیکی که داریم میبینیم و به نظر من لیکایی که در مورد کلاسیک پلاس هست فیکه. Either way, go and show Ebonheart some love once again. Pinned comment down below. Really good video. Really enjoyed it. Added my comments too. It's been a 15-minute video so far. If you enjoyed, please. اوکی گایز، نظر خودم رو بخوام در مورد کلاسیک پلاس بگم، تا یه ویدیو امشب گذاشتم ببینید، تون خیلی قشنگ توضیح دادم همه چی رو در مورد بیلیسکان و اتفاقی که تو بیلیسکان قراره بیفته. کلاسیک پلاس بیش از حد انتظار داریم ما، یعنی پلیرهای ورد اف وارکرفت خب
خیلی سطح انتظارشون از کلاسیک پلاس رفته بالا، اونقدر سطح انتظار از کلاسیک پلاس بالاه که الان هر لیکی که میبینی، هر ویدیویی که تو اینترنتش میبینی چی میگه؟ مثلا یکی میاد میگه آقا کلاس جدید باید بیاد، یکی میاد میگه آقا نه ریس جدید باید بیاد، یکی میاد میگه مپ جدید باید بیاد، یکی میاد میگه که نمیدونم دانجن جدید باید بیاد، یکی میاد میگه آقا خط داستانی جدید باید بیاد، یکی میاد میگه نمیدونم ال باید بیاد، بل باید بیاد. ولی توقعا انقدری از کلاسیک پلاس زیاده که خودش مثل یه اکسپنشن میمونه توقعایی که از کلاسیک پلاس هست و مثل کلاسیک هاردکور نیست که بلیزارد بیاد یه خورده مود بازی رو تغییر بده، ارائه بده، تو یک ماه بهمون ارائه بده. چیزی که ما از کلاسیک پلاس توقع داریم و به نظر من بلیزارد نمیتونه بهمون ارائه بده، یا حتی اگه بخواد ارائه بده میره واسه 1-2 سال دیگه. یعنی میاد تو بلیزکام میگه آقا اوکی چیزی که شما گفتید ما میخوایم براتون اجرا کنیم، ولی حداقل تا 1-2 سال آینده منتظر کلاسیک پلاس نباشید. اگه واقعا این چیزی که تو ذهن ما هست، یعنی مپ جدید، دانجن جدید، ریس جدید، کلاس جدید، استوری لاین جدید، اینا اگه بخواد باشه واقعا میره واسه 1-2 سال دیگه بچه‌ها. شک نکنید. چون مثلا بحث کلاسیک هاردکور نیستش که بگیم خب آجی مود بازی رو خود عوض کنن کلاسیک هاردکور بدن بالا. نه، بحث اصلا اون نیست. بحث یه چیز خیلی سنگین تریه دوستان. اوکی، یه ویدیو هم هست از کانال ترین گیمینگ، زده 15 تا کاری که قبل اومدن 10-2 باید انجام بدید. به نظرم اینم ببینیم جوابه. چقدر لایویم؟ 1 ساعت لایویم. بچه هم که از لایو میرن همه اصلا آجی فاکینگ انرژی و ساده. ببین هر روز خودم هم به این فکر میکنم که چه گوی داری میخوری. اسخولی تموم شد؟ چرا تموم شد؟ پریده واسه شما لایو بچه ها؟ هر روز دارم به این فکر میکنم که کسخلی در مورد ورد آف وارکرفت اصلا واسه چی ویدیو میذاری، واسه چی لایو میذاری؟ دیوانه ای مگه؟ برو یه کانتنت دیگر رو شروع کن. خیلی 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 فشار عصبی، فشار روانی زیاده و همین روزاست که یهو کسخل شیم بیخیال ورد آف وارکرفت شیم. آجی فاکینگ 2 سال داریم در مورد ورد آف وارکرفت کانتنت میذاریم تو لایو استریم. 5 نفرید، ماچ به کله این 5 نفر. دوستتون دارم به مولا. شما نبودید که اصلا دیگه هیچی. Tu gères tout en toute autonomie. Faites comme Jean Dujardin. Gérez instantanément vos opérations courantes depuis 2 سال داریم خودمون رو پاره میکنیم. هر روز خدا میریم دنبال کانتنت، میریم دنبال این چی جدید اومده، چی جدید نیومده، در موردش ویدیو بذاریم، اطلاعات جمع کنیم. باز یکی میاد میگه نه هم داری کپی میکنی. یکی I don't know guys. شما جای من بودید چیکار میکردید؟ به نظرت شما من آب تو هاونگ نمیکوبم؟ کسخل نیستم که این کارا دارم میکنم. شما جای من بودید چیکار میکردید؟ خداییش. Video. In today's video, I will be talking about patch 10.2 and more especially, I will explain what you need to do right now in order to prepare for this new patch and also میگه چیزی نمونده تا سیزن 3 بیاد، چیکار باید بکنیم تا برای سیزن 3 آماده شیم. So I will mention all the different things you should really do before the launch of patch 10.2. So if you're not aware, patch 10.2 will be released on November 7. So it means that you have still 1 week and a half to یه هفته و نیم تقریبا وقت داریم تا سیزن جدید بیاد. سرعتش یه خورده بیشتر کنم. to do most of the different activities I'm going to mention in this video. So this video will be divided into 3 different parts. The first one will go through what you need to do in order to best prepare for patch 10.2. Then the second part will go through all the different things that will be removed from the game or میگه اول میگیم که چه کارهایی بکنیم که واسه 10 و 2 آماده شیم، بعدش در مورد این صحبت میکنیم که چه بخشایی از بازی تو سیزن جدید کلا حذف میشن. Unaccessible after the launch of patch 10.2 and that you should try to do before that if you want to. And the third section will be about potential investment opportunities that you should check before again. قسمت سوم ویدیو اونم در مورد اینه که چه پتانسیلی داره که چه چیزایی مثلا چه متریالی چه چیزایی رو ذخیره کنیم، انبار کنیم، گرونتر بفروشیم. پالادین مهراد تو تا حالا کلاسیک بازی نکردی بعد می‌خواستی بری هاردکور بازی کنی داداش؟ واسه لیچ کینگ پالادین خوبه، ماچ به کلت. Again, the release of patch 10.2. So the first thing you want to do before patch 10.2 is to complete the Coalition of Flames storyline because اولین کاری که باید بکنید که کوست بچا خیلی مهمه. کوست های کمپین 10-1 هفت رو بزنید. کوست های کمپین 10-1 هفت رو نزده باشید بهتون اجازه نمیده وارد مپ 10 و 2 شید.
different quests that will then allow you to go to the Emerald Dream. And so you will lose quite a lot of time. So in order to do this quest line, basically all you have to do is go in Valdraken and you want to talk to Chandris just here, and like that you will then be able to میگه کوستایی که باید بزنی تو والدارکن از اینجایی که موسش ورده شروع میشه کوست کمپ مشخصه دیگه کوستای کمپینه از اونجا کوستای کمپینو بگیرید تا جایی که میتونید بزنید with all these different quests and you will be prepared for the new storyline that will bring you to the Emerald Dream. The second thing I would really recommend you to do as well is to try and gear up all your main characters and also some of your alts that you're یه چیز دیگه که بهتون پیشنهاد میکنم اینه که کاراکترهای مین و کاراکترهای آلتتون رو گیر اپ کنید. به نظر من چرت و پرت داره میگه. نیازی نیست گیر اپ کنی. سیزن جدید بیاد ببینید تو مپ آیتمی میگیری که الان تو ریت نمیتونی بگیری. کسخلی میگم بری وقت بذاری گیر اپ. ببینیم منظورش چیه دقیقاً. Who are we going to play with in patch 10.2? Simply because like that you will be able to start doing all the different new things with the new season, such as Mythic Plus and also of course the new raid. And here it's especially important if you're planning to make some gold because with the new raid you will be able to get 9 new BOEs. میگه آیتم لولتون بیارید بالا که رید جدید اومد بتونید برید بزنید. اوکی تا حدی منطقی یعنی کاراکتر مینتون آیتم لولش بیارید بالا بد نیست. ولی به نظر من کلا وقت تلف کردنه چون سیزن جدید خیلی راحت‌تر میتونید آیتم لول بگیرید. Especially One Ring and all these different BOEs will probably sell for a lot of gold during the first few weeks, especially the ones from the Eric version. And so if you want to try and find a group or be invited into a group, you will need to have already a pretty good eye level because otherwise no one's going to invite you. So if you're planning to try and make some gold with these different BOEs, I would really میگه اگه میخوای BOE فارم سیزن جدید رو انجام بدی باید آیتم لول داشته باشی. داره راست میگه. اینو واقعا راست میگه. recommend you to gear up and try to be ready for patch 10.2. Another important thing that you can do is simply collect all the different glyphs that are currently available for dragon riding because we will be getting some new داره چرت و پرت میگه همه گلیفایی که واسه دراگون رایدینگ هست رو برید جمع کنید. خب جمع کردن ملت تا الان دیگه کاری نداره. talents for dragon riding in patch 10.2 and so like that you will be able to then unlock these different talents and as you probably know dragon riding is very important to win a lot of time and do things as fast as possible. So again this is something you can already run now and then you will be ready. که میگه دراگون رایدینگتون هم فول کنید. These new talents. Another thing you can do is try to unlock all the different achievements that are already available from the Dragon Island Pathfinder that will allow you to then unlock. آجی دراگون آی پاسفایندر داره میاد نمیدونم میدونید یا نه. پاسفایندر به این معنیه که شما بتونید با مانتای قدیمی مانتای معمولی هم دراگون فلایت پرواز کنید. میگه واسه اینکه بتونید پاسفایندر رو بگیرید به محض اینکه سیزن جدید اومد برید همین الان کوستای چیا رو بزنید پاسفایندر رو بزنید. واسه اینکه بتونید کوستای پاسفایندر رو بزنید توی ویدیو بهتون گفته بودم باید رپوتیشنتون رو با این حالا فکشن های مختلفی که هست بیارید بالا. Unlock flying in the Dragon Isles with all your normal flying mounts. So most of them are things you can already do right now and so definitely if this is something that you want to do as soon as possible in patch بیا قبل از اینکه سیزن بیاد برید فکشنتون رو بیارید بالا دیگه. تا سیزن اومد برید چیزتون رو بگیرید. پاسفایندرتون رو بگیرید. You can already start doing all these different achievements right here. So the first one is going to be waking up, complete the following storylines in the Waking Shore. The second one is یه سریاش کلا استوری لاینای 4-5 تا مپ رو باید بزنید که فکر کنم زدید اکثرتون. On a roll, complete the following storylines in the Honor and Plains. The third one is Azure Spanner, complete the following storyline in the Azure Span. The fourth one is Just Don't Ask Me to Spell It, complete the following storylines in Taldratis. The fifth one is Emperors of چجوری پیدا کردی مگه میشه آهنگ دونیت رو پیدا کنی؟ Neptarian, complete the following storylines leading up to and inside the Zarek Cavern. The sixth one is Fresh Tales 15, achieve Ronon 15 with all major factions on the Dragon Isles. And here, of course, you can't do it already simply because you will zones. Then, basically, in patch 10.2, we will have a new system in order to get some of these different shipment of goods. This is going to be a weekly quest system. And که تو سیزن 3 پچ 10 یک سری کوستای ویکلی جدید میاد که میتونید از تو این کوستای ویکلی این جعبه ها رو بگیرید که تو این جعبه ها لوت خیلی خوبی هست. اوکی so in order to get some of these different shipment of goods you will need سلام میراکی خیلی خوش اومدی. And so what you can do right now is simply buy some of them in order to be ready for at least the first week. Keep in mind I don't think really the value of all these different materials is going to اوکی مثل اینکه این ریجنت هایی که بچه تو تصویر دارید میبینید و باید بخرید که با این ریجنت ها بتونید این باکس ها رو بگیرید و میگه احتمالاً قیمت این ریجنت ها میره بالا. همین الان قبل از اینکه سیزن بیاد بخرید که وقتی سیزن اومد این ریجنت ها رو داشته باشید که باش بتونید این باکس ها رو بخرید. دقیق نفهمیدم منظورش چیه ولی چیز تو این مایا. پس احتمالاً قیمت این ریجنت ها میره بالا چه ریجنت هایی که تو تصویر داریم میبینیم. من مشکلی دارم همونطور که گفتم قبلا من به داستان بازی شدت علاقه دارم و بیشتر دوست خرید یا پیامت یه بار دیگه بفرست.
going to change a lot because of this new system. Probably for the first few days, some people are going to try to buy out like most of these different materials and try to sell them for a higher price, but this is a region-wide commodity, and for this reason, I don't think there's going to have a big jump. دیگه آجا که اکشن هوس یکیه خیلی قفلی نزنید بخواد بیاید این آیتم ها رو بخرید، به گام میرید، شاید قیمتش بیاد پایین. سلام 52 چطوری داداش، خوش اومدی. Prices, especially because again this is weekly, so just try to make sure to have all of that for the first week, and then after that you should be fine. So here you can only see 2 of them, but then I would recommend you to go and watch the guide that Penguin did on this topic, and really you will be able to see all the دیگه حتما گایدی که پینگوین گذاشته رو بذارید. در مورد این گایدی که پینگوین گذاشته من یه ویدیو مشابه میسازم براتون، different materials. چون خیلی باحاله. حالا شاید یه سری‌ها بگن کپی، ولی به هر حال نمونه فارسیش که نیست، واسه کامیونیتی فارسی من میذارم این ویدیو You رو. will need in order to get this different shipment of goods. Another thing you can do, and that's really in order to make probably a little bit of gold at the beginning of patch 10.2, is to simply get a lot of different honor points because میگه یه کاری که میتونید بکنید که ازش گلد زیادی در بیارید تو سیزن جدید اینه که آنر پوینت داشته باشید. یعنی آنر پوینتتون رو تا جایی که کپ داره پر کنید. با آنر پوینت بچه‌ها اگه اشتباه نکنم آیتم‌های پی وی پی جدید رو میتونید بخرید و تو اکشنوس بذارید واسه فروش. واقعا جوابه. with these different points you will be able to buy some of these different victorious contenders strong boxes, and with دقیقاً. strong boxes you will have a chance at getting some really good PvP recipes. دقیقاً بچه‌ها با آنر پوینت میتونید از این جعبه‌ها بخرید. جعبه‌ای که تو تصویر داریم با هم می‌بینیم که از این وندور پی وی پی میشه خرید. تو این جعبه‌های وندور پی وی پی شانس دراپ پترن ها و ریسیپی های آیتم های پی وی پی جدید هست که روزهای اول مطمئن باشید به قیمت خیلی بالای این پترن و ریسیپی ها رو میخرن. پس آنر پوینت و این پوینت هایی که از پی وی پی میتونید بگیرید و برید جمع کنید، ذخیره کنید، نگه دارید سیزن بعدی. سلام امیر، خیلی خوش اومدید داداش. آیتم های 415 پی وی پی میشه باش ساخت. میگه روز اولی که سیزن اومد اگه پوینتتون پر باشه 4-5 تا از این باکس ها میتونید بخرید، 4-5 تا پترن در بیارید. روز اول قیمت بالایی داره، واقعا تیپ خیلی خوبیه. من مشکل دارم، همونطور که گفته بودم من به داستان بازی خیلی علاقه دارم و دوست دارم کوست های مربوط به داستان بازی رو برم، اما مشکل اینجاست که نمیدونم چه کوست های مربوط به داستان بازی رو پیدا کنم. همه کوست ها مربوط به داستان بازیه. منظور چیه؟ همه کوست های ربطی به داستان داره. Strong boxes, and hopefully you will get some very expensive PoE recipes that you will then be able to either sell in the auction house or use and start crafting all these different items. So now let's talk about all the different things that will be either removed from the game in patch 10.2. خب حالا بیایید در مورد اون چیزایی صحبت کنیم که تو سیزن بعدی حذف میشه. دیگه سیزن بعدی بیاد دیگه نمیتونید برید انجامش بدید. Or that simply won't be available during this patch and that you might want to do before that. The first thing on our list is of course getting the mount for the achievement of the Keystone Master for season 2. میگه اولین چیزی که میتونم بهتون پیشنهاد کنم مانت کیستون مستر سیزن 2 دانجن برید بزنید. فکر کنم ریت 2000 باید جمع کنید با رنک ریدر آیتون تا این مانتو بهتون بده. So basically you will need to complete all the different mythic dungeons in Mythic Plus and get a special score in order to then get the achievement and receive this mount. This mount won't be available in patch 10.2. سیزن 3 بیاد دیگه این مانتو نمیتونید بگیرید. فقط کسایی که توی این سیزن این مانتو گرفتن این مانتو دارن. مانت خاصیه واقعا. خب ببین اگه دراگون فلایت یا نسخه ریتیل رو بازی میکنی سونیک، همون اول که میخوای بیای تو بازی هیرو لول اپ کنی 2 تا گزینه برات میاره. یکیش کلا یه جزیره است که همه رو میندازه اون تو، اونو انتخاب نکن. اون یکی رو انتخاب کن که تو رو میندازه واسه چی؟ تو محله خود کلاس و نجاتت میندازه. اون بیشتر حالت داستانی داره. So this is definitely something that you can do before if you want it. If you're not install add-on on BTW quest good for storyline camping. اوکی این ادانی که رفیقمون میگه میگه نصب کن. able to do it yourself or you don't like Mythic Plus like myself and you still want the mount, what you can do is go on this Discord channel right here, Wallmarket. اوکی داره کانال دیسکورد بوستم ادورتایز میکنه. And like that you will be able to find all the different boosts for your اوکی میگه نمیتونید خودتون برید مانتو بگیرید برید بوست بخرید. داداش اینجا همه ایرانی ها خودشون بوست میفروشن دایی. US or Europe. دایی ما خودمون بوست میفروشیم دایی. And here you will find a lot of people who are offering these different services. You can still do that and get them out. چوس تومن داداش هری سروی چوس تومن. وقتی 8 نفر تو لایوت هم به نظر چقدر از یوتیوب در میاری؟ In time before patch 10.2 and it will probably cost you around 1 million gold in order to get this achievement and the mount. I will post the link in my description so if you're interested you can go and visit. اوکی تو دیسکریپشنش لینک این کانال بوست هم گذاشته. بچهای ما میتونن برن به عنوان بوستر ساین اپ کنن. Discord channel. Then after that of course you have all the different PvP achievements and the different mounts that you can get with that. So the first
میگه اچیومنت های پی وی پیه که میپره همین سیزن بیشتر وقت نارید برید This بگیریدش. one is the Gladiator mount for season 2. So again, this سیزن گلادیاتور مانت پی وی پی سیزن 2 هم اگه نگیریدش دقیقاً که تو تصویر هست دیگه نمیتونید is something that بگیریدش. won't be available after patch 10.2. You also have the dragon riding glyph for that. Then next to that, you also have the two vicious war snails. So again, these will probably be reintroduced into the game later on, but at least they won't be available in patch 10.2. مانتایی که با پی وی پی و دانجن و ریت میتونید بگیرید و اگه الان نرید بگیرید دیگه نمیتونید بگیرید. یو اینترنت شهریار رید. And finally, you have all the different edit gear. So these are all the different appearances that will be completely removed from the game after patch 10.2. So if you want any of these, it's going to be probably a little bit tricky for you. But again, you can try to push before patch 10.2, especially the edit sets. This is probably something that you can get. So just something to keep in mind. And again, you won't be able to get most of these things after patch 10.2. After that, and this is actually something that won't be available after next Wednesday, so November 1st. And this is this mount right here, Eve's Ghastly Rider. اوکی میگه این مانتی که تو تصویر داریم میبینیم این جاروی پرنده هم بعد سیزن جدید دیگه اویلیبل So نیست. this is the monthly reward for the training post for the month of October. میگه این جایزه تریدینگ پست این ماه اگه نگیریدش دیگه کلا میپره. برید تریدینگ پستتون رو بزنید اینو بگیرید. And so it means that you still have just a few more days to do all the different activities required in order to get this mount. And after that, it will probably come back. But this is right now something that won't probably be available at least during patch 10.2. And of course, you also have all the other rewards from the trading post for the month of October that will probably be gone for at least a few months after the next release for the trading post, so after November 1st. Then میگه بقیه جایزه که تو تریدینگ پست میتونید بگیرید و برید بگیرید. سلام سعید خیلی خوش اومدید. of course, next Wednesday, the 1st of November, is also the end of the Ados End event. میگه همچنین هفته دیگه پایان ایونت هالوز اند هم هست. پایان ایونت هالووین هم هست. So here there are a few things that you might want to do before that. The first یه سری کارها هست که میتونید انجام بدید. یه سری آیتم هست که از تو این ایونت میتونید بگیرید قبل از اینکه سیزن جدید بیاد. برید این آیتم ها رو بگیرید. thing, of course, is to do the daily dungeon, the Headless Horseman. میگه دانجن دیلی هدلس هورسمن رو هر روز بزنید. To have a chance در مورد این ویدیو گذاشته بودم. getting the Headless Horseman شانس دارید که این مانت خیلی خفن و سکسی رو از تو این دانجن دراپ کنید. mount. So this is something that you will only be able to get until Wednesday, and after that you چیزیه که فقط این هفته میتونید بگیرید بعدش دیگه کلا از بازی حذف میشه. will have to try again next year. Next to that, of یا اگه بخواید بگیریدش تا سال بعد باید صبر کنید براش. course, you can get a few different items that are probably going to be interesting in order to make some gold throughout the year. And the first one is, of course, the coin of many faces. So for this one, you will need to go just here in Draenor, in the Shadow Moon Valley. You want to go just on that specific place, and you want to kill all the different ghosts that are around. And like that, you will have a chance of getting some of them. You can, of course, also میگه توی این تایم اگه برید توی این قسمت از پانداریا که بهتون توی این قسمت از درینور که بهتون نشون دادم تو شادو مون ولی شانس دارید که کوین آف منی فیس دراپ کنید که اینم دقیقاً تو همین تایم بیشتر نمیتونید دراپ کنید و مثل اینکه قیمت بالایی هم داره. یه تویه. در که نصب کردی عکس کتاب روی یه مپ باز میشه رو کلیک کنی اوکی. buy some from the auction house if they're very cheap, and like that you will then be able to sell them back during the year for way more gold. So definitely something that you want to do, try to get a few of them, and like that you'll be at least secured for the rest of the year. And similar to this toy, you also have the sack of spectral spiders. So this one you will be able to get it from your garrison when killing this rare right here. اوکی یه توی دیگه هم هست که از تو گریسون میتونی بگیری. Recently where I دیگه در موردش یه ویدیو هم گذاشتم. what you need to do in order to summon this rare and have a chance of getting it. So try to watch that, and again try to maybe have one or two of these toys available. حتما بچه‌ها این ایونت هالوز اند سالی یه بار میاد. برید هر چیزی که میتونید از توش بگیرید اگه علاقه دارید واقعا، چون تا سال بعد دیگه اینا رو نمیتونید بگیرید. به نظر من خیلی مهمه. فرض کن فاکینگ سالی یه بار میتونی اینا رو بگیری. With you for the rest of the year. Finally, when it comes to the Ados and it اسکارلت کی در مورد این کی دیگه من شخصا ویدیو گذاشتم دیگه اسکارلت کی رو چجوری میتونید بگیرید. you also really want to make sure you have the Scarlet Key with you before next Wednesday, and that you also unlock the different mysteries of Scarlet Monastery in order to have access to the old dungeon. So this is something میگه به دانجنای اولد اسکارلت مانستری دسترسی پیدا کنید. در مورد این موضوع من خودم شخصا ویدیو گذاشتم. در مورد اینم میگه ویدیو فول گاید داریم. to do the Headless Horseman fight with 5 curses, and so this is something that unfortunately you normally won't really be able to get after that. And so definitely right now you can find some for a very very cheap price on the auction house if you didn't manage to get your own. And so if you're a little bit late, I would recommend you to do that before the end of this event, because after that probably the value on these different keys is going to increase quite a lot. So try to buy one, unlock all the different mysteries, and like that you will be able to have access to the old Scarlet Monastery after the end of this event. میگه حداقل یه بار برید اسکارلت مانستری قدیمو برای خودتون باز کنید. ما بهش خودت میگیم تو لایف داش علی، ولی ظاهرا این وو آبونون نمیشه. بزن توی یه کار دیگه حداقل توش پول باشه. That's it guys. حالا فکرم هست تا یه جایی برسونیم این کانالو، بعدش یه کارایی میکنه.
Another thing that you might want to consider is use all the different currencies that will be transformed into gold at the end of this current season and at the release of patch 10.2. So for instance, you have all the different bloody tokens. You can come just here and either maybe buy some of the toys that are available, some of میگه بلادی توکناتون رو خرج کنید قبل سیزن 2. the چرا؟ appearances. You have different type of vendors, so it's really up to you to see what you want to do with these. And then of course you also have, for instance, the different conquest points from PvP. So just make sure to maybe spend these because unfortunately they will be transformed into gold and they will probably be pretty useless because you won't get a lot of raw gold with all these different points. میگه کانکوست و بلادی توکناتون رو خرج کنید. فکر کنم ریست میشه اینا. Let's talk about a few investment opportunities that again you might want to consider یه بیاید خوبی در مورد این صحبت کنیم که چجوری میتونیم گلد بیشتری در بریم از سیزن جدید. before the release of patch 10.2. قبل از اینکه پچ 10.2 قبل از اینکه سیزن بیاد چه کاری میتونیم بکنیم؟ The first one is something I already covered in another video and basically it's buying some of the different raid DOEs from the current raid. یکیش اینه که توی ویدیوی دیگه هم در موردش باهاتون صحبت کرده بودم. آیتم های بی او ای ریدی که الان هست رو بخرید، احتمالاً قیمتش میره بالا Simply because these different appearances چون که دیگه اون موقع کسی نمیره فارمشون کنه. have a unique appearance for all the different classes that are not having the appearance from their tier set from the raid. So for instance here, as you can see, if you want this appearance in your clove player, only priest. حاجی چه شولدر قشنگیه. این شولدر رو دیگه کسی نمیره فارمش کنه. مطمئن باشید میخرن ها. اگه الان بخرید بعداً گرونتر میتونید بفروشید. اینو واقعا راست میگه. مخصوصا شولدر بی او ای ریدی که الان will be able to get it from the different bosses, and all these overclasses will have to get the appearance from the BOE. And so definitely some of these BOEs, again, especially these different clove shoulders, will probably sell for way more in patch 10.2 simply because یه وقتی سیزن بعدی بیاد اینا خیلی گرونتر میشه چون دیگه کسی اینا رو فارمشون نمیکنه. are not really going to do the current raid anymore, and like that the rarity and also the value of these different BOEs is going to increase a lot. So of course not all of them are interesting. I would say really try to میگه که ولی همشون آیتمای خوبی نیستن که بخواید روشون اینوست داشته باشید. آیتمایی که قیافه سکسی داره و خفن تری داره رو فقط بخرید. مثل شولدری که داره بهمون تو تصویر نشون میده. many target these different shoulders. بالای 1000 بار زدی ولی مانتو بهت نداد. شانس نداشتی دیگه نیکولاس. From clove, and keep in mind they have different appearances and colorations for all the different like level of difficulty, and so you definitely want to try and buy them for all the different level of difficulties. I would say the Eric one is probably the best, and then probably the LFR one, and keep in mind also not a lot of people are going to do LFR after that. So again, these different appearances are things you really want to invest in right now. نه مخصوصا دانجن فایندرش، چون دانجن فایندرش کلا حذف میشه. اپیرینس های دانجن فایندرش رو بخرید. After that, you have all the different green BOEs that you can get just by killing random mobs in the Zarya caverns, because all these different green BOEs have really cool appearances, and as you can see, they're all unique. So as the ML Dream is going to be a new zone, probably less people are going to do some of the different activities. میگه بیویایی که از تو زرال کاورن دراپ میشن میتونه خوب باشه، چون وقتی که زون جدید میاد دیگه کسی بر نمیگرده به زرال کاورن و دراپ این بیویا کلا کم میشه و قیمتش احتمالاً میره بالا. In the Zarya cavern, and so probably some of the different appearances are going to be a bit more rare. ببین اینا واقعا ریسکیه. اگه هم خواستید این آیتمای بیویی رو بخرید روش اینوست داشته باشید، اونایی که قیافه واقعا خوبی دارن رو بخرید. On the auction house, and some people are still going to want to get the different appearances, so try to maybe invest in some of them if you find them at a very cheap price, and definitely that's something that could be a really good investment opportunity again for patch 10.2 and even after that. And then of course you have the different items that I already mentioned. So for instance you have the Scarlet Key, definitely something that I think will get an increased value after. یه اسکارلت کی که در موردش صحبت کردیم به نظرم بعد از اینکه این ایونت تمام میشه قیمتش افزایش پیدا میکنه. مثلا بوستش رو میتونی بفروشی اسکارلت کی رو، در موردش ویدیو گذاشتم. در مورد بچه کانسومبلا، در مورد آیتم های متریال خام یه ویدیو دیروز گذاشتم که هیچ کدومتون ندید. اکثرا نه شما 7 8 نفری که تو لایو دیدید احتمالاً، ولی بچه‌ها اکثرا ندیدن. خودشون ضرر میکنن. متریال هایی که میتونید بخرید و روش سود 100% داشته باشید. اون ویدیو خیلی مهمه. خب هر کی ندیده خودش ضرر میکنه. During the first week, but again this is something that here is a little more risky, I would say. So these are the main things I wanted to discuss today, and again it's really up to اوکی تمام شد ویدیوش بچه. ویدیو خوبی بود واقعا. این که چه کارهایی بکنیم قبل از اینکه سیزن بیاد واقعا همینه دیگه. چیز خاصی دیگه ای نیست. 1 ساعت پیشم ویدیوشو گذاشته. اینم واقعا کانتنت کریتور خوبیه. من ویدیوهاشو زیاد نگاه میکنم. اوکی گایز، بریم یه ویدیوی دیگه هم ببینیم. شما 7 نفری که تو لایویت دیگه داداش دیگه احساس میکنم ما هر چی ببینیم شما هستید. شما ماچ به کلتونه.
اوکی ببینیم دیگه چه چیز جالبی هست. همه آن چیزایی که تو سیزن 2 میاد، اینم ببینیم. به نظرم جالبه تمام اتفاقاتی که تو سیزن 2 قرار اتفاق بیفته. یه ویدیوی دیگه بچه ها هست، این ویدیوه که من براتون میسازمش به زودی. خب اینم ویدیو خوبیه. Every new droid form in patch 10.2. همه فرمای جدیدی که تو سیزن جدید داره میاد. همونطور که میدونید فرم بومکین جدید داره میاد، فرم فلاینگ جدید داره میاد، فرم بیر فرم جدید داره میاد، کت فرم جدید داره میاد. خیلی فرم جدید داره میاد. آکوا فرم جدید داره میاد. در مورد اینکه همه‌شون رو بگیریم من یه ویدیو میذارم چون خیلی خفنه به نظرم. با اینکه میدونم خیلی شاید نگاه نکنم ولی من حتما در موردش ویدیو میذارم. 100% در موردش ویدیو میذاریم. بریم ویدیوی بعدی. Hello, Switzerland. This is Sweden. Don't forget, we still need to solve this issue. It's time to end this confusion. What the fuck is this? What the fuck is this? تبلیغاتی بود من دیدم. اوکی. این دیگه چه تبلیغ چیه؟ تبلیغ اسباب بازیه؟ Today we're going to talk about patch 10.2 Guardians of the Dream and everything that is coming in this patch. This is potentially the last major patch of Dragonfly and has a ton of brand new features, of course, as you'd expect with a patch like this. But before we jump into everything coming in patch 10.2, just want to shout out my Twitch, twitch.tv/MrGM. If you want to see me stream World of Warcraft, Dragonfly PTR and more, I'm over on twitch.tv/MrGM every single day. Right, so yes, patch 10.2 Guardians of the Dream is launching extremely soon. It launches on November 7th in the NA region and November 8th in the EU. This is the second major patch of Dragonfly and has everything that you expect. چیزی نمونده تا پچ جدید بیاد بچه‌ها. From a major patch in World of Warcraft. So let's jump into all the features because there's a lot coming in this patch. So first and foremost, of course, we have a brand new zone. We are going خب اول چیزی که داریم تو سیزن جدید یک زون و مپ جدیده. to the Emerald Dream. Now previously we've kind of dabbled in the Emerald Dream kind of through the Druid Order Hall and things like that. But in patch 10.2 we are going to the real Emerald Dream, which is که حاجی من دیگه مغزم نمیکشه. مغزم دیگه نمیکشه گایز. نیستید دیگه کلا. هولی شت حاجی چرا واقعا اینطوری میشه؟ خدا. کجای کارو من اشتباه میکنم؟ شما بهم بگید. شما که تو لایو هستید بهم بگید. کجای کارمو من اشتباه میکنم؟ کجای کار ما اشتباه بود که لیاقت ما همچین چیز؟ لیاقت ما واقعا همچین کیر خوردنیه؟ واقعا اصلا آجی لایو نذارم بهتره. لایو میذارم حاجی کیر میشه تو اعصابم. بهتره لایو نذارم. کانال رو دیلیت کنیم بریم واسه خودمون دیگه. بچه‌ها شبتون بخیر. مرسی که اومدید تو لایو استریم. واقعا این لایو استریم رید تو